با تو هم. برام یه لیوان آب بیار. خیلی خوب. شاهمیر. مامان یواشتر. ها؟ انگار آسمون سوراخ شده و تو و پسرت ازش افتادین پایین. شاهمیر برام یه لیوان آب بیار. من بیارم؟ ها؟ آره تو. حالا انقدر بزرگ شدی که واسه مامانت یه لیوان آبم نمیتونی بیاری، نه؟ من صبونه الان میارم. گوش کن دختر، وقتی من پسرمو به برادرزادم نبخشیدم، تو که کلن اینو فراموش کن. همین یه پسر برات مونده، اون یکی رو که عروست برده دبی. آب. اقباله رو صدا بزن. اقباله؟ بله داداش شاهمیر. بیا اینجا. وقتی رئیست اعتراضی نداره و برام آب میاره، تو به نظرت کی هستی ها؟ هر کی در مورد من بهت گفته خیلی اشتباه گفته. صبحونمو بیار تو اتاقم. داروامم تموم شده. سر راحت میخری برام میاری. چشم میخرم. همون اول بهت گفتم اینجا زندگی برات سخته.